من مرزیم و خوشحالم که با یک قسمت دیگه از افسانه‌های بیدل با شما هستم. قراره دوباره سر بزنیم به دنیای هری پاتر و بریم سراغ مشهورترین جونورای این دنیا، یعنی جغدها. سلام، منم امیدم. خوش اومدین به بیدل. سلام، منم میلادم و خوش اومدین به این قسمت از افسانه‌های بیدل که میپردازه به قول مرزیه به عجیب ترین جونورها و شاید یکی از باستانی ترین جانورهای دنیای خودمون. دلیل شکلگیری این باور خرافی قدیمی در بریتانیا که دیدن جغدها در روز روشن بدیوم است به راحتی قابل درک است، چرا که وقتی جادوگران پنهانکاری را کنار می‌گذارند و در روز روشن نامه‌نگاری می‌کنند، به طور قطع دنیای جادوگری دستخوش اتفاقات حیرت انگیزی شده است. ممکن است ماگل‌ها بدون اینکه از علت این اتفاقات باخبر شوند، دچار پس لرزه های ناخوشایند آن شوند. جغد از آنجا که پرنده شکاری عمدتاً شب پروازی است، ماگل‌ها آن را پرنده نحسی قلمداد می‌کنند. اما این پرنده قرن‌های متمادی است که خدمتگزار و همراه وفاداری برای ساحره‌ها و جادوگران بوده است. علی‌رغم وجود روش‌های جایگزین فراوان برای ارتباطات جادویی در مسافت‌های طولانی از جمله پاترونوس، پودر تنوره و حتی اشیای افسون شده‌ای مثل آینه و حتی سکه، این پرنده وفادار و قابل اطمینان همچنان رایج‌ترین روش ارتباطی مورد استفاده در دنیای جادوگری است. مزایای جغد به عنوان نامه‌رسان درست همان ویژگی‌هایی است که ماگل‌ها را نسبت به این پرنده دچار سوء ظن کرده است. با استفاده از تاریکی شب پرواز و شکار می‌کند که ماگل‌ها به طور خرافی از آن متنفرند. دید در شب فوق‌العاده قدرتمندی دارد و بسیار فرز و بی سر و صداست و در هنگام خطر می‌تواند پرخاشگر باشد. تعداد جغدهای بکار گرفته شده توسط جادوگران سراسر دنیا چنان بیشمار است که با تقریب خوبی میتوان ادعا کرد که عملاً تمام آنها یا متعلق به اداره پست جغدی آن کشور است یا به صورت شخصی متعلق به یک ساحره یا جادوگر است. شاید به دلیل تمایل ذاتی جغدها به جادو، درست برخلاف خوک‌های اهلی که ذاتاً موجوداتی غیر جادویی شناخته می‌شوند، یا شاید به دلیل اینکه جادوگران تا نسل‌های متمادی اجداد جغدها را دست آموز و تربیت کردند و جغدهای امروزی چنین خصوصیاتی را به ارث بردند، جغدها در یادگیری خیلی سریع هستند و ظاهراً از کار دشوار ردیابی و پیدا کردن جادوگر گیرنده نامه لذت میبرند. خب، داستان جغدا رو که الان با صدای مرزی عزیز شنیدیم، بخشی از یه داستان بلندتره که تو سایت مرکز دنیای جادوگری هستش. چه لینکش رو خواستین توی توضیحات ویدیو کلیک کنین یا تو سایت مرکز دنیای جادوگری سرچ کنین جغد، راحت بهش میرسین. داستان با ترجمه محمد حسین مدرس‌نیا ترجمه شده و تقریبا نصف داستانم نظر خود جی.کی. رولینگه که خیلی فکتای جالبی داره. حتما بهتون توصیه میکنم بخونین. خط اول داستانم که از باور خرافی مردم بریتانیا در مورد جغدا شروع میشه که خیلی جالبه. البته من نمیدونستم، شاید برای همین خیلی برام جالب بود. شما میدونستین؟ البته اون خیلی خرافی هن دیگه بریتانیایی‌ها. اتفاقا من برام عجیب نبوده، چون ما تو فرهنگ ایران هم یک سری از آدم ها هستن که جغد و موجود شومی میدونن و موجودی میدونن که نماد خیلی از اتفاقات بد هست براشون. ما توی ادبیات خودمون هم مولانا و هم عطار توی اشعارش بعضن به شوم بودن جغد اشاره کرده. ولی چیزی که برام جالبه اینه که این اتفاق توی ایران باستان کاملا برعکس بوده. این که اصلا ما توی ایران باستان، یعنی
زمانی که ایران آیین رسمیش زرتشتی بوده، مردممون باور دیگه‌ای به جغد داشتن و اصلا این موجود اسمش چیز دیگری بوده که حالا عوض شده. که یعنی میشه اینجوری گفتش که توی مشرق زمین از یونان به شرق جغد موجود خیلی جالبی بوده. مثلا توی یونان جغد نماد خردمندیه، نماد یک موجود خردمند و با دانشه. البته خب ما توی کارتون های زمان بچگیمون هم داشتیم دیگه، عمو جغد شاخدار یکیش بود مثلا که دانای کل بود. ولی توی ایران باستان جغد اسمش اشوزشت بوده یا مرغ بهمن که یک پرنده اسطوره‌ای بوده که ناخن میخورده. البته توی بعضی جاها هم اشاره شده که اشوزشت به معنی پرنده‌ای است که اوستا رو میخواند و باور بر این بوده که این پرنده اوستا رو میخونده و بدین وسیله اهریمن و دیوها رو دور میکرده از مردم. ولی خب این ماجرا طی سالیان بعد از تغییر فرهنگی ایران عوض میشه و جغد تبدیل به موجود شومی میشه متاسفانه. این موجود شوم بودنش رو میتونیم نسبت بدیم به فیزیکش، یعنی این ویژگی‌های منحصر به فردی که تو فیزیک این جانور وجود داره احتمالاً باعث شده که مردم از زمان خیلی گذشته به همچین باوری برسن. یکی از مهمترین ویژگی‌های فیزیکش چشمای بزرگشه که خب به همین دلیل هم میتونه تو شب خوب ببینه دیگه. یه دلیل دیگهش اینه که سرشو خیلی میتونه بچرخونه، تا جایی که من خوندم 270 درجه، مثل این دوربینای مداربسته، بدون که حرکت بده خودشو میتونه اطرافشو نگاه کنه. خب یکم ترسناک میتونه باشه برای موجود زنده دیگه. دلیل این میدونی چیه دیگه؟ دلیلش اینه که مردمک چشم جغد کروی نیست، لوله‌ایه. یعنی مثل چشم خود انسان یه کره است دیگه، کره کرویه. یعنی انسان اکثر موجودات دیگه، آره انسان و اکثر موجودات دیگر چشمشون کرویه، ولی مال جغد لوله‌ایه، یعنی یک چیز لوله شکله و به خاطر همین هم است که چشم‌های درشتی داره و این چشم‌ها با استخوان‌هایی توی جمجمه ثابت، این مردمک با استخوان‌هایی توی جمجمه ثابت نگه داشته شده و چون نمیتونه چشمش رو بگردونه، چون کره نیست دیگه، لوله است، باید گردنش رو بگردونه که به محیط اطرافش اشراف داشته باشه، که دلیلش برمیگرده به اینکه پرنده شکارچی شبانه است. این برای اینکه دید فوق‌العاده‌ای توی شب داشته باشه نیاز بوده که چشمش به این شکل تکامل پیدا کنه. یه دلیل دیگه‌اش هم پرواز بدون صداشه. یه پرنده‌ایه که بدون صدا میتونه پرواز کنه، کلا سایلنته و شکارچی قوی هم هست. یکی از دلایل دیگه‌اش هم اینه که اصلا شب میاد بیرون و کلا شب برای انسان گذشته بدون نور چیز ترسناکی بوده دیگه. بله. چیز امنی نبوده و موجوده که شب میاد بیرون، شب هوهو میکنه، اون صدایی که میده. آره اینا همه تاثیر داره توی ترسشون از این پرنده دیگه. بله. همین الان هم فیلمایی که میبینیم مثلا از صدای جغد استفاده میکنن، واقعا اون تاثیر رو روی ذهنمون داره، واقعا یه حالت مرموز و معماطوری به انسان منتقل میکنه صداش. ولی در کل من یه چیز جالب بگم، خب ما به خاطر فرهنگی که توش بزرگ شده بودیم، من خودم تا یک سنی جغد رو خیلی شوم میدونستم و علاقه‌ای بهش نداشتم، به خاطر حالا چیزهایی که توی مدارس تدریس شده بود و باورهایی که توی خانواده ها رایج بود دیگه. جغد رو موجود واسم جالب نبود یا حتی توی یک سن کمی ترسناک هم بود طبق همین چیزهایی که گفتیم. ولی واقعا هری پاتر باعث شدش که من به جغد علاقه‌مند بشم و الان مثلا یکی از موجودات جالبه واسم، با اینکه من اصلا خیلی علاقه‌ای به پرندگان ندارم، ولی جغد خیلی واسم موجود جالبیه و بهش علاقه‌مندم. البته خب
مرضیه ثابت کرده قبلا که خب از اونجایی که پاترونوسش پرنده است، مثل این که درونش یک پرنده‌ای وجود داره، ولی خب ما آره. من کوچیک بودم اولین بار جغد دیدم و قشنگ تصویرش یادمه که خیلی هم کوچیک بود و ما یه شهر دیگه‌ای بودیم و این نشسته بود لب دیوار. حالا واقعا نمیدونم اون موجودی که دیدم جغد بود یا پرنده دیگه‌ای بود، اما دیدید که جغد عمودی میشینه دیگه، برخلاف خیلی از پرنده ها که یه حالت افقی دارن. اون چیزی که من دیدم همین بود و هنوز اون تصویره رو یادمه و برام خیلی موجود عجیب بود. من کلا پرنده ها رو دوست دارم، پرنده محبوبم کلاغه، ولی اون لحظه که این حیوان رو دیدم هیچ وقت از ذهنم پاک نمیشه. اتفاقا جز پرنده های محبوب منم هست. آره منم علاقه دارم واقعا. حالا این علاقه‌ای که میلاد میگه داره یه جورایی فراگیر شده و تبدیل شده به یه معضل. از بعد هری پاتر این روی کرده علاقه مردم به این که اینو به عنوان یه حیوان خونگی داشته باشن خیلی زیاد شده توی دنیا و بارها خبر اومده مثلا درخواست سازمان‌هایی که برای حیوانات فعالیت میکنن این بوده که سمت این حیوان نرین برای اینکه بخواین مثلا خونگیش کنین یا واسه خودتون داشته باشین. خود رولینگ چند بار توییت کرده که میدونم خیلی چیز جالبی بوده براتون توی داستان، ولی در حد همون داستان نگهش دارین، این چیزی نیست که بخواین سمتش برین و حیوان خونگی نیست. انیمیشن شاهزاده قورباغه که پخش شد، دیزنی که منتشر کرد، یه عالمه بچه با مسمومیت مراجعه کردن به بیمارستان به خاطر اینکه قورباغه بوس کرده بودن. این هم همون شکلیه. نکنی، هرچی میبینید نکنی. حالا اینو که گفتی من یه چیز جالبی بگم در مورد پشت صحنه جغد توی دنیای هری پاتر. یه چیز جالبش این بوده که در هنگامی که میخواستن فیلم اول هری پاتر رو بسازن، یعنی همون هری پاتر و سنگ جادو، عوامل تصمیم داشتن که خفاش ها نامه ها رو حمل کنن ولی خب به خاطر اینکه خفاشات در حین پرواز ادرار میکنن، این ماجرا رو کنار گذاشتن، پشیمون شدن از انجام این کار و این خیلی جالب بود. واسم طنز بود که اصلا چرا باید یک همچین به یه همچین چیزی فکر کنن، اصلا که واسه چی باید جای جغد و خفاش رو با هم دیگه عوض کنن. احتمالاً و کنترلش سخت بوده دیگه جغد نسبت به اون. و توی دقیقاً برای همین فیلم اول هم حدود 3 ماه طول کشیده که پرنده ها رو آموزش بدن که فقط نامه ها رو با پاهاشون نگه دارن و پرواز کنن از یک نقطه تا یک نقطه دیگه. این 3 ماه زمان برده که یک سری آدم پرورش بدن جغدها رو برای این کار و یک آقایی بوده که خیلی پرنده باز بوده و تقریبا خبره بوده توی پرورش و آموزش پرندگان که خیلی کمک گرفتن ازش توی ساخت فیلم ها. این آقا سال 2009 اپریل سال 2009 متهم میشه به یک سری از جرائم آزار حیوانات که البته خب اسمشون توی این منبعی که من دارم میخونم اسمشون آورده نشده، ولی خب این اتفاق گویا افتاده. از اون انتظار نمیرفت. حالا اون فکتی هم که مرضیه گفت در مورد جغد که خب مرسومه، همه میدونیم که حیوان شبه، تو همین داستان رولینگ به سوتیش در مورد هدویگ اشاره کرده که حتما خوندین. اون جغد برفی جغدی نبوده که شبا بخواد فعالیت کنه، برخلاف جزئیاتی که رولینگ نوشته و خب سوتیاشو ارجاع داده به قابلیت‌های جادویی مثلا جغدا. همچنین هو کردن و جیک جیک کردنش، یعنی اصلا کلا جغد خیلی بی صداییه، عملا هیچ صدایی ازش در نمیاد. آره، با اینکه جغدا بیکن نمیخورن ولی توی هری پاتر بیکن زیاد میخوردن. و اشاره کردی که خیلی ها اصلا بهش نامه زدن
درباره این موضوع. اینش خیلی باسم بامزه بود. و یه چیز جالب همه این بخشم اینه که خیلی راحت اومده به این اشتباهاتش اعتراف کرده و گفتی که آقا من اشتباه کردم دیگه. آره دیگه چی حالا فکر نمی‌کرده یه ملت بشه اینجوری ریز بریز اینا رو فکت چک کنن براش نامه هم بنویسن بفرستن. پرنده شناس نبوده که واقعا نویسنده بوده دیگه بنده خدا. یعنی این شب که بیرون نمیرفته، صدا هم که نداشته، فقط خواسته شوهرخاله علی دیوونه کنه. یعنی فقط قصدش این بوده. خدا رحمتش کنه. آره بله. و البته چیزهایی هم که در مورد اینکه اولین بار سر صحنه فیلمبرداری حضور پیدا کرده و جغدهایی که قرار بوده نقش ارول، اون جغد پیر و فرتوت خانواده ویزلی رو بازی کنن توی فیلم ها رو دیده، خیلی جالب بود. اینکه میگه اصلا انگار این ماجرا رو این جغد رو یا یه جای دیدم و یادم نمیاد یا قبلا توی خواب دیدم، ولی کاملا شبیه تصورات و تصویر ذهنی بود که از این جغد داشتم. آره خیلی جالب بود اون بخشش. آره من اون جغد کوچولوی رونم بعدن دوستش داشتم. کودن بود، همه رو آسی کرده بود، بقیه جدا میکردنش. آره به قول خانم اسلامیه خرچال. آره. پیک ویژن توی زبان فارسی مترجم فارسی پیک ویژن رو برای ما خرچال ترجمه کردن که خب جالبه. بخوایم تحت لفظی ترجمهش کنیم و چی بگیم؟ مشکل به خاطر پیک بوده چون ممیز میخوره قضیه خوک. آره نمیدونم حالا ببینیم حسین کی میرسه بهش. من فقط در پایان میخوام این نکته مورد علاقه میلادم اشاره کنم که تو داستان اومده که این پیوند جغدا با نماد مینروا، ایزدبانوی عقل و خرد. بله خیلی زیباست که خب خودش جالبه دیگه. این ایزدبانو یک جورایی مربوط میشه به فرهنگ یونان و همونطور که قبلا هم اشاره کردم توی فرهنگ یونان جغد نماد خرد و آگاهی هستش و خب مینروا هم که الهی بمیرم براش. چه نمادی بالاتر از مینروا. به به. یه نکته هم من تهش بگم، توی ادبیات ما هم جغد خیلی حالا در کنار اینکه شوم خیلی مثلا خوشیوم نیست، گره خورده با خرابه و گنج. معتقد بودن اگر در خرابه‌ای جغدی ببینی اونجا گنج پنهان شده و این هم باز جالبه که یه ذره باز ماورا پشتشه دیگه، که تو مثلا این رو دیدی اینجا گنج نشونه است، نگهبانه. ایناش هم جالب بود بر من. اتفاقا این چیزی که گفتی عطار توی کتاب منطق الطیر خیلی به این موضوع اشاره کرده که جغد گنج دوسی و ویرانه نشینی این پرنده است که مانع از رسیدن او به سیمرغ حقیقت میشه. یعنی اون کسی که یعنی این گنج رو سیمرغ حقیقت توصیف کرده عطار و در خرابه‌ای که این جغد سکنا گزیده، این جغده مانع از رسیدن اون شخص به اون سیمرغ حقیقت میشه که خیلی جالب بودش واسه من. و از طرفی ما یه افسانه‌ای داریم که میگم توی باور مردم ایران یک جایی جغد خیلی مقدس و خوشیوم بوده و از یک جایی به بعد شده شوم و بدیوم، که این چیزی که الان گفتم از عطار یک جورایی نماد بدیوم بودن جغد رو داره میگه. ولی در افسانه‌های باستانی ما یک داستانی هست که میگه یه روز انوشیروان به همراه بزرگمهر وکیلش و وزیرش به قصد شکار از شهر خارج میشدن. توی شکارگاه بالای درختی دوتا جغد رو میبینن که دارن با هم حرف میزنن. انوشیروان از بزرگمهر میپرسه که
اینا دارن چی به هم میگن؟ بزرگمهر میگه که یکی از این دو تا جغد دختر داره و اون یکی پسر. اون که پسر داره میگه دختر تو بده به پسر من. اون یکی میگه که 1000 خرابه سر مهر میگیرم تا دختر به پسر تو بدهم. اون یکی جغده که پسر داره میگه تا انوشیروان شاه باشد و بختک وزیر، 100,000 خرابه سر مهر دخترت میاندازم آن هم بی‌نظیر. وقتی انوشیروان این ماجرا رو میفهمه متوجه میشه که خب اوضاع پادشاهی و حکمرانیش خیلی خرابه و در واقع حکمرانها گلایه های مردم رو به دربار انوشیروان نمیرسونن و خودشون در حال ظلم کردن به مردم هستن و این داستان انقدر روش تأثیر میذاره که وقتی برمیگرده دستور میده که توی شهر جار بکشن که هر کس بهش ظلم شده به بارگاه یا دربار انوشیروان مراجعه کنه که شاه ایران خودش دادرس ظلمی که بهش شده باشه. این تفاوت فرهنگی هستش که توی فرهنگ ما ایجاد شده و خیلی واسه خود من جالب بود. آره جالب بود. خب اینم از برنامه این هفته. یادآوری کنم دوباره که برین متن داستان رو کامل بخونین، نظر رولینگ هم بخونین توی مرکز دنیای جادوگری. دیگه در مورد زیر و روی جغدا زیاد صحبت کردیم، شما هم حتما کامنت بذارین، نظرتون رو بنویسین. همه جا هم با یوزرنیم ویزاردینگ سنتر هستیم. از طرف خودم خداحافظ. مرسی که تا اینجا دنبالمون کردین، دمتون گرم. منتظر نظرات، توییت ها و کامنتاتون هستیم تا یک هفته دیگه که دوباره کنار هم دیگه باشیم. خداحافظ. ممنونم که با ما همراه بودید. برامون کامنت بذارید که اگر شما خالق دنیای جادوگری بودید نامه ها رو با چه چیزی میفرستادید و اصلا اگر واقعا یه جادوگر بودید ترجیح میدادید نامه هاتون چجوری ارسال بشه. منتظر خوندن کامنتاتون هستیم و امیدوارم که همیشه شاد باشید. خداحافظ. با جیمیل میفرستادیم. خداحافظ.